چند خاطره ما میخواهیم در خدمت شما بیان کنم، خاطره علامه طباطبایی رحمت الله علیه که توخکین یکی از راهایی که شما میتونی به اما حقیقت خور بشناسی، اما روح حقیقی خور بشناسی، اما وجود حقیقی خور بشناسی، یکی از راهایی که میتونه انسان در زور راه برسه یکشی ایه که زندگی علمای بزرگوارای شیعه را باید بخونه. توجه کنه که اینها زندگیش پر از تلاطم بوده، پر از مشکلات بوده، لیکن اینها امو مسئله حقیقی خوره، شناخت حقیقی خوره، چون که در زور رسیده بودن ای مشکلات و ای غربت و ای فقر و ای نادانی و اینا را زمینگیر نکده. یکی از او بزرگوارهایی که انسان میتونه حالات زندگیشی بخانه و خاطرهایی که اینها شاگردای خود گفته در صورت کتاب هم در نوشته شده، اونها را انسان بخانه واقعا بسیار تاثیرگذاره، بسیار زیاد تاثیرگذاره. ما یک دو دونه را کسی در خدمت شما میخوانم بعد از چی سبق میگیری. یکی از خاطره های علامه طباطبایی رحمت الله علیه، یکی از فیلسوف زمان خود بود، عارف زمان خود بود، شاگردهایی که ای جور کرد، میگه که وقتی که از تبریز به قصد ما ادامه تحصیل علوم اسلامی به سوی مثلا نجف اشرف رفتم. در نجف اشرف که وقتی ما رسیدم و خب درسها شروع شد، بعضی رفتم محضر زیارت امام علی علیه السلام، اونجا رفتم زیارت کدم و آمدم در خانه می تشیشتم، چون که اولین جلسه ها بود، اولین روزه ها بود. معمولا طلبه ها که در قم ما در نجف مورا فکر مونه که واقعا ما چطور درس را ادامه بدم، چطور درس را ما بخوانم. مگه در فکر مندم، همیتر در فکر مندم که چیکار کنم، درس ها چطور شروع کنم. مگه دمزی لحظه که ما در فکر فرو رفته بودم، دروازه تق تق شد، ما بیدار شدم، تر از فکر به ایلا بامدم، رفتم دروازه رو باز کردم، دیدم که یک شخصی نورانی، یک شخصی پرجذاب دروازه را دوله به دروازه ساده ماشر دعوت دادم، آمد در خانه شیشت و داخل منزل شد. بسیار مگه چهره جذاب و چهره بسیار درخشان، یک نورانی چهره داشته علامه طباطبایی رحمت الله علیه. مگه صحبت های شد، علامه طباطبایی مگه صحبت های شد، در آخری صحبت ها آمد یک جمله گفت که ما جمله رو میخوایم، اینمی شاید مثال از مسته. علامه طباطبایی را او بزرگوار ایر مگه که کسی که به قصد تحصیل به نجف می آید خوب است علاوه بر تحصیل فکر، علاوه بر تحصیل یعنی علم، علاوه بر ذکر تحصیل علم کنه، به فکر تهذیب و تکمیل نفس خیش کسته هم باید داشته باشه و از نفس از خود غافل نمونه. مگه امیر گفت و رفت. مگه ما چنان شیفته اخلاق یزی بزرگوار شدم و از او بعد این نام یزی بزرگوار را که علامه طباطبایی را ای بزرگوار تربیت کرد، او بود قاضی طباطبایی رحمت الله علیه. شما توقین دمانی از این جمله آخر شمای علامه طباطبایی را علامه قاضی بزرگوار امیر مگه که تو هم دیده نجف درست تحصیل خود توجه بدی، درست علم خود توجه بدی، درست درسهای خود توجه بدی، چون بعضی از طلبه ها اصلا درسهای خود توجه نمیدادن. لیکن از آن من مگه آخرش من چی مگه به فکر تهذیب خوب باش، به فکر تهذیب خوب باش، باید خود رو بشناسی. شما برای ازی که تهذیب نفس کده باشی، برای ازی که مو خود رو بشناسی، برای ازی که ما برم دمزو کمال الهی برسوم، واقعا ما چقدر برنامه ریزی کردم. این ماه شعبان ما خود میگم چند دفعه ما که مناجات شعبانیه را ما سه معنی خواندم، چند دفعه. کجا هستم؟ بارها هزارها مرتبه، صدها مرتبه ما این مجلس میخوانم و شما عزیزان من، برادران من، مجلس گوش مونین صدها مرتبه. لیکن درو آیا مو توجه کردید دمزو راه درو امدیه نه که یگو کس باید استهای از مورا بگره، مانند قاضی طباطبایی که آمد در خدمت علامه طباطبایی رحمت الله علیه. اگر تو خود جور کردی، باور کو خداوند متعال دسته تو رو میگره و از جایی تو رو سیراب مونه که تو گمان تو نباشه.
موشمون نرفتیم از زنی من، موشمون نمادیم طرف پروردگار عالم، موشمون توجه نکردیم به صحیح معنا به طرف معنویات، به طرف عرفان، به طرف ازی که ما بایم طرف خدا بایم، نمادم طرف ازی که ما خود رو بشناسم. یک داستان دیگه، یک خاطره دیگه که خدمت شما بگم که در نظر از ما یعنی یکی اگر انسان ها رابطه خود خدا کنه، اگر انسان ها خود رو بشناسه، اگر انسان ها متوجه از خود خوشونه، گفتم انسان خود رو که متوجه کرد به طرف خدا موره، به طرف اهل بیت موره، زندگیش میشه گلی گلزار، زندگیش میشه نرم. میگه حضرت علامه طباطبایی رحمت الله علیه میگه که ما در نجف اشرف بودم، در نجف بودم زندگی میکردم. هزینه زندگی از من که از تبریز که است میمت 2-3 ماه که است تاخیر افتاد امی هزینه که بریز مرایی میکرد هزینه زندگی از من. مگر روزی بود پیسه نداشتم امی طرف تیبلی مخصوص که لمادره سر خو بریم کتابا اشت دمزی فکر رفتم که خدایا نان از ما چیکار میشه، مرا کی نان میده، مرا دمزی فکر که است بود. مگر دمزی دوران یک دروازه ټخ شد. مگر ما رفتم به طرف دروازه که توخ کنم کیه. مگر دروازه که واس کردم یک نفر بود. گفتم کی هستی؟ دیدم که نه عمامه پوشیده بود، یک پیری بود، یک جوانی بود که پیری بود، علی اینش لیکایی نکرده. فقط از ما گفت که ما شاه حسین ولی هستم، یعنی نام از ما شاه حسین ولی است. مگر ایره گفت که خدای تبارک و تعالی فرموده که در 18 سال ای طباطبایی ای محمد حسین طباطبایی ما تو را کی گوش نشتم، مگر ایره گفت خدا حافظی کرد و رفت. مگر ما توخ کردم که ما سر و تبال برای امزو کتاب ها هسته. گفت اگر ما دروازه رو واس کده باشم خود ما دید تندی نماییم سر خو برای کتاب دوباره بیلم خواب برم یا چرت بزنه. خوابم که اگر ما خواب دیده باشم خوابم ندیدم، ما بالکل بیدار بودم. لذا گفت برای یک مکاشفه شده بود که ما سر ما برای میز که پروردگار عالم برای ما یک پیغام کسته داد. مگر ما در فکر بودم که واقعا این 18 سال که است قصه شکایت این فرد که مگر شاه ولی بود، شاه حسین ولی بود، این کی است؟ امام زمان بود، این کی بود؟ مگر من توجه نکردم. مگر چندین دیر بعد وقتی که آپس آمدم در خیالم که است آپس دخلم در قوم آمد یا که است در نجف رفته. خلاصه یک جایی که است مگر دمزی فکر بودم که از قبرستان گفتم برم سر بزنم، چون فوق بزرگوارای اسمو همیشه قبرستان سر میزنه، یعنی مورن در قبرستان امو طرف مرده ها سوچ مونه، طرف خود سوچ مونه که ما واقعا نمینجم دنیستم جاه و مقام و پیسه و کاشانه و میل و زندگی کالاها بوت گاڑی تمام اونا در جای مونه، ما اینجا قبرستانی هم دنیستم. لذا بزرگای اسمو یک رسم بوده که میمدن در منی قبرستان، رسمی یعنی نه یک سنتی بوده در قبرستان میمدن. دمزی خودی قبرستان شیخان و قبرستان وادی السلامی قوم بسیار از بزرگان اینجا میمدن و گنته ها میششتن. این مگه ما هم آمدم بیرون از شهر نجف در قبرستان آمدم. مگه امیده در او فکر میکردم که توخ کدم یک قبر است، برای از او قبر که توخ کدم 300 سال قبل که است او قبر است و برای از او سنگ شلیکایه شاه حسین ولی. او یه خود 300 سال پیش نفر که از ما مکاشفه شد ملاقات کرد که گفته خداوند گفت که طباطبایی ما تو را 18 سال کی گوش نشتم که تو دالی فکر منده که گوش نمومنی. مگه دیدم که این قبر 300 سال پیش است. از او بعد توجه کردم که خدای متعال از طریق ازی مرد رو پیغام میده که تو دغمی ازی ریسک نشو، تو در راه خدا کی قدم بال کردی، تو در راه دین کی قدم بال کردی، در راه ازی که دین را توضیح بدی، دین را پیش ببری. عزیزان من تو دزی فکر نباش. بعض اوقات من خود واقعا فکر کردم که در ایران دوم 22 سال شده مردم مگه که ایران پرستی فلان است، خدا چقدر پیسه مخری که الان که زندگی از مور بعض از دوستا خبر است که مود چی طور زندگی تیر مونی. بعض اوقات پریشان میشم اینمی خاطرای علما که تو منم، بزرگار که تو منم و او دسته های غیبی را تو منم، به خدا او دسته های غیبی را که تو منم، او برکاتی از پروردگار عالم را که تو منم،
واقعا میگم نه خدا را شکر که سیر آمدم. لذا این بزرگای اسمو اما هدف خورا دشی رسیده بود. چرا؟ از راه ازی که خود شناخته بود. وقتی خود را شناخت خدا را شناخت. وقتی خدا را شناخت زندگیش میشه محوریت زندگیش قرار میگیره که ما قبلا هم در بحث توحید زندگی توحیدی گفته بودم. بحث زندگیش قرار میگیره توحید، زندگیش قرار میگیره خدا.